3 میلیون. یک نه هیچ یه تشمند دو این حادثه پیش اومد. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. بابت جفتگی صدا ازتون معذرت میخوام، ولی خب همچنان مریض حال هستم و هوای داخل خونه هم سرد. به خاطر همین تصمیم گرفتم برم پرده چی سفارش دادم و نصبش کنم ببینم آماده شده یا نه، چون واقعا هوا این روزا سرد شده و فکر کردم داریم روز به روز هوا جمع‌تر میشه، ولی اشتباه فکر میکردم. الان هم هوای بارونیه و افراد از مصلی یعنی مسجد جامع بعد از خوندن نماز جمعه در حال بیرون آمدن هستن و ببخشید. بارونه نم نم ترام که بیای تو یار از خون پرتام که از خون پرتام که از خون پرتام که یار ای رو رام ای رو رام آنام غمگینه دیدم چنگ سنگینه چنگ سنگینه چنگ سنگینه قد بلنده قد بلنده جوره چناری بنیم کاملم تا غم نباره تا غم نباره تا غم نباره یا بارون بارونه بارون بارونه نم نم ترام که بیای تو یار از خون پرتام که از خون پرتام که از خون پرتام که رفتم پیش همون خیاطی که پرده ها رو خواست آماده کنه، ولی خب متاسفانه بسته بود و بهش زنگ زدم گفت حدود 10 دقیقه دیگه میام مغازه. یه بدهی هم به حمزه داشتم، مغازه‌ای که ازش لباس خریداری کرده. حالا مقداری از بدهی خودم پرداخت کنم تا بدهی هم سبک‌تر بشه. سلام علیک. سلام علیکم. یالا چه خبر؟ حالت ازای؟ چی کنی؟ چه خبر؟ چی کنی؟ حالت ازایتن خدا. ما یه به کویت داشتم. بدهکاری چقدر؟ نه چقدر، فقط من چقدر اول حساب کن. دمت گرم، خدا خیرت بده، خدا برکت بده. یعنی به موقع وی گون نزدیک عید خمرین وسیله بیارین. 313 خیلی امرو. اوه نه یه خوش دامتونی درست داده 3 میلیون. یک نه هیچ یه تشمند 2700 یک و 202 درسته؟ خب تا 1500 یورو یه هم 100 2600 با 700 تومن این حساب کنم ماشین حساب 700 تومن سو کاپشن حساب کردی؟ 700 حالا بگم چه تو کی نیست. اضافی 300 خب من ها یه 700 تومن زیاد زیدی. نه یه 700 تعویض کتلی با 700,000 تومن 700 چه نه 700 با ویکو 700,000 تومن بزن 200,000 تومن. نه جونه وای همراه وای الان سیتی گم آدم باید
چونه خشه بزنی شونه خواهی چی نه خدا که قاما بزنی نه میخوام کارت بیامو 300 تومن بزنی نه جونم من نیزنم اصلا یه ریال دنیرم با تو الان کت دینه با کت درو عوض کردی 500 تومن دیگه بزنی گرونتره 500 به جان خود 500 تومن بیشتر جون قاسم 500 تومن بیشتر نیست سکم میتونه نذارم ولی 700 تومن زیاد 700 500 بزنش اصلا نباید بزنیمش ولی حالا که داید اصراری کنی بیم خب 3 و 300 همه شب بزنیم که ده من هایدت منش کن من 3 و 300 بزنیم ایگم الان 8 لازم ده 8 رو خیلیه اصلا یه ریال نیمت خیلی میزنم بیم دون دت میزنم و ته اعتماد خالی نیخوام باشه خب نیو باش اعتماد کنی نه من 1919 200 غازی دوتا نوشتیمش ولی نباید دیگه شدی گره لاسم حضرات بسیم چقدر ما باقیش منهای دوتا منهای 2 300 1 میلیون 300 هم نشست یک 300 و 30 سال آینده حضرات هم شاهد بود نزدیکان عزیز شاهد بود یک 300 بوده حد نه آزم زیاد خدایی زیاد صاحب چرتی زن بزنه همزه همش بگو با کارنوی عزیزم خدا قربونت ازم خدا مغازه فکر کنم واس کرده حالا برم اونجا اینجا هم بازش نکرده خب زنگش بزنیم جانم غفور ها جونم عزیز ارزون تر دوری خوسته چقدری بود همش قربونت عزیزم عزیزی دم جم عزیزم مگه خواستی آماده کنم سیت روزشو خوبه؟ بله جنس رو آره جنس درزیه آستری جنس درزیه چید معمولیتش هم هی جنس خوشه باش اتفاقا آمادش هم کنم سیت آمادش هم سیت الان یارم سیت نظر سرکل یارمش بله این اومد بالشت یا آستری که هستی آماده کنم سیتم در وسیلش هم زیادش در اون راحت بزنش کار اگر خواستی هم تا خون بیام زنه سیت خود دیگه هم دست بنده تو این انده میام اونی زنش کار سیت درست کنم سیت در خدمت این خیلی بولیشه خیلی تا خون بیام شرط تو برمش فقط یا
توی نیاره بخدا توی نمی دست در نکنه. کارت کنم بود توی لا بعد حساب که مشکل داره خیلی کارت چه کارت بچشیم. کارت کنی بیا نه خاموش بی روشنش نمیخواد توی چشم بخواه خاموشش نشکر مشکل داره دیگه میام بالا راحت شما نه بالا شما کارتی بین شما دیگه شما کارت فرستم سه دنده بزنید ولی دستگاه نیا بالا دستگاه قابل تدار رو یک و دیست شما کارتی بفرستم باشه چشم فرستم دست در ما در خدمت باشه شکلی در خدمت یخه با خود برش یخه برید میخوام خود برش باید بعد میام لایام نصف که داره بر حالا باشه چشم نصف در خدمت یا سلام نه با میخوام ماشین رو بفروشم یه زمینی باش بسونم در حد یه پیکانی یه چیزی اوسس تا پیکان 350 ماشین مو 400 آقا یه چی بیاسیم و دو رنگ بوی اصلا سلام خوب عزیز خوبی؟ قربونت ساید چه عزیز یه دست در نکنه خیلی
دست در نکن عزیز، خیلی ممنون عزیز، لطف شد. دست در نکن. ما در خدمت. کار داری؟ عزیز قربون. ما در استاد خدمت. سیشون استاد. ممنون. دست در نزونه. نکن. تشکر. دست در عزیز نکن. قربون تزم. خدا. دست در نکن. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. راستش چندین موضوع هستش که میخوام دربارشون صحبت کنم، ولی خب از اون زایی که گلودر دارم شاید نتونم زیاد صحبت کنم. نمیدونم کشور ایران چه گناهی رو مرتکب شده که در این سالیان اخیر مردم اینقدر در رنج و سختی هستند. تورم در کشور ایران، کشوری چند هزار ساله با بیشترین امکانات، بیشترین منابع طبیعی، در حال افزایش روز به روز. حدود 2 روز پیش بود من رفتم داخل یک طلا فروشی و قیمت طلا پرسیدم و به من گفت طلا هر گرمی 5,600,000 تومان و امروز در حال حاضر طلا گرمی 6,300,000 تومان شد. چند ماه پیش حقوق من به دلار میشد $130 حقوق معلمی و الان همان حقوق معادل $97. جدیداً متوجه شدم در یکی از کانال‌های عشایری، حالا اسم اون کانال رو هم نمیبرم، درباره معلمان بد صحبت کرده و گفته معلمان به خوبی تدریس نمی کنن و با دانش آموزان به خوبی رفتار نمی کنن، به خاطر همین حقوق اونها کمه. در جواب این دوست عزیز بگم یک معلم دیگه با چی کار کنه که شما ارزش و مقام یک معلم رو درک کنید. جامعه‌ای که ارزش معلم خودش رو ندونه محکوم به مرگه. من نه منت میذارم و نه جلایه‌ای دارم. حقوق من تماما صرف هزینه بنزین، استهلاک و تعمیر ماشین میشه. تعدادی از شما دوستان عزیز پرسیدین که چرا از همکارانتون پولی دریافت نمی‌کنید. خب واقعا وقتی وضعیت اقتصادی معلمان رو میبینم، وضعیت اقتصادی کل مردم ایران رو میبینم، وجدانم قبولدار نمیشه که پول قبول کنه. و همونطور هم که میدونین در تعدادی از ویدیوهای من حالا ظاهر میشن و باعث میشن که ویدیوهای من کمی جذابتر بشن. چیزی که الان منو ناراحت کرده در گذشت 6 کودک معصوم و بیگناه در استان کرمان هستش.
6 کودکی که به آینده امید داشتن، شاید اون 6 کودک میتونستن وضعیت مردم ایران، وضعیت اقتصاد رو سر و سامون بدن، ولی با بی‌کفایتی مسئولی کشته شدن. حالا کسانی هم که داخل این کانال هستن، افراد ایرانی، میتونن حرفای منو هم تایید کنن. چند روز پیش تعدادی از دانش آموزان برای گردش به یکی از مناطق گردشگری کرمان ثبت نام میکنن و موقع بازگشت به دلیل نقص فنی اتوبوس و کار نکردن ترمز اتوبوس واژگون میشه و متاسفانه 6 کودک بیگناه از دنیا میره. خودروهای ایرانی هیچ کیفیت خوبی نداره. و الانم که تحقیق کردم فهمیدم که دادستان حکم دستگیری راننده رو صادر کرده، در حالی که راننده واقعا در این مسئله بیگناه هستش و فقط وظیفش رانندگی بود که به خاطر مشکل فنی این حادثه پیش اومد. من تمامی مشکلات رو واقعا نمیتونم بهتون بگم، مشکلاتی که خودم دارم و اونا رو درون خودم میریزم. تعدادی از شما دوستان عزیز به من اتهام دروغگویی زدیم که عمران دروغگوست. خب دوستان، من واقعا فقط قصدم آشنایی شما با فرهنگ ایران و ایرانی هستش. در مورد افسردگی من سوال پرسیدیم که خودتو اینقدر افسرده نشون نده و مردم رو فریب نده. کاش افسرده نبوده. من 2 ساله که حالا مادرم با من تماس نگرفته و از صداش نشنیدم. من الان برمیگردم. دوستان ببخشید، حالا احساساتی شدم و نتونستم جلوی گریه خودم رو بگیرم، ولی خب انتظار دارم حداقل مادرم یک بار طی این 2 سال با من تماس میگرفت و حداقل حالمو میپرسید. نمیدونم ویدیوهای منو میبینه یا نمیبینه، ولی امیدوارم که اصلا ویدیوهای منو تماشا نکنه و چون نمیخوام ناراحتی و بیماری های منو تماشا کنه. فقط دلم واسه اون دانش آموزایی که کشته شدن میسوزه. کشور ایران از لحاظ نفت، از لحاظ گاز، از لحاظ انواع سنگ‌های معدنی، از لحاظ نقره، از لحاظ طلا، واقعا کشور قدرتمندی هستش و این منابع به وفور در ایران پیدا میشه.
ولی مسئولین کشور فقط به فکر جیب خودشون. شاید این حرفایی که دارم میزنم بعداً برای من دردسر درست بشه، ولی واقعاً نمیتونم حقایق رو بیان نکنم. همونطور که قبلا درباره کانال‌های عشایری صحبت کردم و از دولت طرفداری کردم، الان دارم از دولت انتقاد میکنم. اگر دولت یا مسئولین کشور بهتر رسیدگی میکردن، شاید اکثر این کانال های عشایری اصلا به وجود نمی اومدن و یک درآمد بسیار بالاتری هم از طریق کار کردن در ایران داشتن. جدیدن یک پیرزنی در منطقه دودراه متاسفانه فوت کرده که بعضیا نوشتن این خانم 130 ساله بوده. خیر، این خانم خاله پدرم هستن و 130 سال سن نداشتن. امیدوارم روحشون در آرامش باشه. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. من فیلم های زیادی دیدم اما هرگز ندیدم که شما به مسجد بروید یا نماز بخوانید و قرآن بخوانید. خب من قبلا به این سوال پاسخ دادم که نمیخوام اعتقادات شخصی خودم رو جلوی دوربین بیارم و به نظر من این کار درستی نیست و ریاکاری حساب میشه. وقتی مردی برای بار دوم ازدواج میکند کدام زن سرپرست خانه است؟ خب سرپرست خانه در اصل همان مرده و 2 خانم 2 زن کارهای خونه رو انجام میدن و حکم سرپرست خونه رو ندارن. سلام، رحم اجاره تو ایران هست؟ بله وجود داره. تیم فوتبال تراکتور معروف است؟ بله معروف هستش و طرفدارای خاص خودشو داره و اکثر طرفداراش در شهر تبریز هست. خب چه نوع کیسه های اسرارآمیزی روی لباس نوزادان و ریسمانی که روی دست نوزادان بسته می شود آویزان شده است؟ خب این نوشته ها و کیسه های اسرارآمیزی که شما میگین نوشته هایی هستند از آیه‌هایی از قرآن یا احادیث امامان شیعه و پیامبر که بر روی بازو یا دور گردن آویزون میشه تا اون شخص از جنیان و نیروی پلید در امان باشه. در مورد صلیب بر روی یک دیوار از من سوال پرسیدین که واقعا من اون شخص رو نمیشناسم و شاید اگر اسم کانال شاید میگفتین اون به سوالتون جواب میدادم. چرا ایران یک کشور اسلامی شد؟ خب بعد از اینکه فکر کنم عمر ابن خطاب یکی از
خلفای اهل سنت و بزرگای دین اسلام به کشور ایران حمله میکنه و ارتش نیروی ارتش ایران رو شکست میده. مردم کم کم به دین اسلام روی میارن. پدرت چند تا زن داره؟ خب پدرم فقط یک زن داره و اونم مادرم. من شنیدم که قزاق‌ها در ایران زندگی میکنند. آیا این درست است؟ خب بله، تعدادی از قزاق‌ها در شمال ایران حالا به صورت پراکنده زندگی میکنند و از حقوق شهروندی ایران برخوردار هستند و به مثل یک شهروند ایرانی با اونها برخورد میشه. من کزکام هستم که آیا ایرانی ها می توانند آزادانه به کشورهای دیگر سفر کنند؟ بله، میتونن آزادانه به کشورهای دیگر سفر کنند و هیچ ممانعتی وجود نداره. چرا ایرانی ها در محل خود دیوارهای بلند می سازند تا خود را از همسایگان خود جدا کنند؟ خب میخوان از حریم خصوصی خودشون در مقابل دید غریبه ها و افراد دیگه دفاع کنند و نمیخوان که اسرار و اتفاقاتی که داخل خونهشون یا حیات خانه اتفاق میفته رو کسی دیگه‌ای ببینه و با خبر بشه. آیا عمران میتواند به یک خانم جوان یا مسن در خانه شما اقامت بدهد؟ خب از اونجایی که من معلم هستم نمیتونم یک زن جوان بی خانمان رو داخل خونم بیارم و بهش پناه بدم، چون این کار باعث میشه سایر افراد به من اتهام بزنن و از شغل معلمی اخراج بشم. ولی اگر یک پیرزن از کار افتاده یا بیمار بیارمش داخل خونه و ازش نگهداری کنم در حدود چند روز، هیچ اشکالی نداره. اشیاء جسد مرده را روی زمین میگذارند مگر در جعبه چوبی یا تابوت نمیگذارند؟ خب خیر، در دین اسلام جنازه یا مرده در تابوت قرار نمیگیره موقع تشییع جنازه و وقتی وارد خاک میشه و فقط دور این جنازه با پارچه هایی پوشیده میشه که بهش میگن کفن و چیزی همراه جنازه دفن نمیشه، چون بر این باورن میخوان این رو به مردم ثابت کنن، نشون بدن که حتی اگر ثروتمندترین مرد جهان هم باشی، موقع مرگ نمیتونی چیزی همراه خودت به اون دنیا ببری. پس تا میتونید در این دنیا مهربونی و نیکی کنید. آیا ازدواج بین پسرعموها در خانواده‌های ایرانی مشکلی در تولد فرزند ایجاد نمی کند؟ خب متاسفانه این مشکل در منطقه های دور افتاده و عشایری به افور پیدا میشه، ولی حالا در سالهای اخیر قانونی وضع شده که حتما قبل از ازدواج و عقد باید یک آزمایش ژنتیکی انجام بدن که ثابت کنه
نوزادهایی که از این ازدواج متولد میشن هیچ نقصی ندارن. آقای عمران، آیا این طبیعی است که معلمان در مدارس موهای بچه‌ها را به عنوان تنبیه از بالا کوتاه کنند؟ وقتی این سوال رو خوندم یاد دوران دانش آموزی خودم افتادم. موقعی که ما دانش آموز ابتدایی بودیم، وقتی موهای ما بلند میشد و مدیر مدرسه میگفت موهاتون رو کوتاه کنید از ته و ما گوش نمی کردیم، با قیچی موهای ما رو کوتاه می کرد. ولی خب در حال حاضر همچین چیزی وجود نداره و حتی تنبیه بدنی در مدارس وجود نداره. آیا رانندگان باید جوایدنامه رانندگی داشته باشند؟ زیرا برخی از رانندگی خطرناک به نظر می رسد. خب بله، واسه رانندگی باید حتما جوایدنامه رانندگی داشته باشی. ولی خب متاسفانه کسانی هستن که به قوانین و مقررات رانندگی اهمیت نمیدن و منجر به تصادف‌های بسیار زیادی میشه. عمران عزیز، چند بازدید از یک اکانت حساب میشه یا فقط یک بازدید؟ خب چند تا بازدید حساب میشه و حتی درآمد اون بازدیدها هم بیشتر حساب میشه. $100 میلیون تومان چقدر می شود؟ خب 100 میلیون تومان به پول رایج ایران حدود $1123 میشه. دبستان چند سال اجباری است؟ خب دبستان دوران ابتدایی حدود 6 سال طول میکشه. اگر به ایران بیاییم می توانیم با افراد کانال ها ملاقات کنیم؟ بله میتونیم ملاقات کنیم و متاسفانه یک نفر از ایرلند به منطقه سردشت اومده بود که حالا خاطر خوبی از این منطقه برزاری نداره و متاسفانه پولاشو دزدیدن. از همین جا اگر اون بیننده و اون شخصی که از ایرلند به این منطقه اومده بود این ویدیو رو تماشا میکنه، ازش معذرت خواهی میکنن و ازش خواهش میکنن یک بار دیگه به ایران بیارن تا بتونم یک خاطره بسیار خوبی واسش برمقام بیارن. ببخشید دوستان، حالا من واقعا حالم خوب نیست. و آیا شوهری که با زن دوم ازدواج میکنند میتوانند در صورت عدم رضایت زن دوم زن اول را از خانه اش بیرون کنند؟ خیر، نمیتونن. آیا در ایران جادو یا دارویی برای کنترل احساسات مردم وجود دارد؟ بله وجود داره و اگر بخوایم و تمایل داشته باشیم میتونم یک ویدیو از اشخاصی که این کار رو انجام میدن واسه شما تهیه کنم، به صورت مخفیانه البته.
خب دوستان، امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.